سلام به دوستان و همراهان گرامی، دوستداران علم و تکنولوژی، به خصوص رشته الکترونیک و اینترنت اشیا. با یه ویدیو کوتاه آنباکس دیگه در خدمت شما هستم. من اینجا یه کلید هوشمند دو پل لمسی دارم که تحت پلتفرم تویا تولید شده، یعنی مانیفکتچر مستقیم این محصول شرکت تویا نیست، اما سازنده این محصول رو با استفاده از ماژول‌های شرکت تویا تولید کرده و این یعنی ما میتونیم این محصول رو داخل نرم افزار اسمارت لایف اضافه و از راه دور کنترلش کنیم. این محصول داخل قوطی کلیدهای معمولی قابل نصب هستش و در کنار امکان کنترل لمسی لوکال میشه اون رو از طریق اتصال به شبکه وای فای و نرم افزار هم کنترلش کرد. علاوه بر این مدلی که به دست من رسیده رو میشه با کنترل های رادیویی RF تحت فرکانس 433 مگاهرتز هم کنترلش کرد. ریموت کنترل‌های متداولی که در حال حاضر هم تو زندگی روزمره‌مون برای مواردی مثل کنترل درب پارکینگ یا دزدگیر اماکن و خیلی موارد دیگه مورد استفاده قرار میدیم و در دو فرکانس 315 و 433 مگاهرتز در بازار موجوده. متعلقات داخل باکس همونجور که خودتون مشاهده کردید، خود کلید به رنگ مشکی هستش. بروشور راهنما و یه خازن AC ولتاژ بالا در واقع که برای قوطی‌هایی که سیم نول رو داخلشون ندارن. به طور معمول در گذشته برای قوطی‌های معمولی سیم نول در نظر گرفته نمی‌شد و عمدتاً یه سیم فاز و به تعداد پل‌های کلید سیم فاز برگشت در نظر گرفته می‌شد. یه نگاه کوتاه به بروشور راهنما بندازیم. داخل بروشور نحوه سیم بندی برای دو حالت وجود یا عدم وجود سیم نول در قوطی توضیح داده شده که انشالله در یه ویدیو مربوط به نصب و راه اندازی این سری محصولات با هم دیگه دقیق بررسیشون میکنیم. علاوه بر نحوه سیم بندی، روش تعریف ریموت RF و اتصال به وای فای، افزودن به نرم افزار و سایر تنظیمات داخل این بروشور توضیح داده شده. در کل این محصول به 3 روش لمسی، ریموت RF و اتصال به وای فای و نرم افزار قابل کنترل هستش. ممنون که همراه من بودین و این ویدیوی کوتاه رو تماشا کردین. وقت بخیر، ایام بکام.